This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. کلید تمرین 35. 1. او هیچ چیز نمیفهمد. 2. من نمیدانم شما چقدر از آن را فهمیده اید. 3. شما خوب میفهمید من چه میگویم. 4. اونا واقعا میفهمن من چی میگم. 5. واقعا خوشحالم چون پدرم مقداری پول برایم فرستاده است. 6. پسرم را پیش شما میفرستم. 7. آنها تا کی پیش او میمانند؟ 8. اینقدر روزنامه برایش نفرستید. او وقت خواندن آنها را ندارد. 9. شما بچه ها را کجا فرستاده اید؟ 10. من امشب را در منزل خاله ام میمانم و فردا پیش عمویم میروم. 11. تو فهمیده ای؟ تو نفهمیدی. تو نمیفهمی. تو فهمیده بودی. 12. من فرستادم. من میفرستم. من نفرستادم. من نمیفرستادم. 13. او میماند. او نمیفهمد. او نمانده است. او مانده بود. او میفرستد. 14. شما ماندید. شما نفهمیده اید. شما مانده بودید. شما نمیفرستید. شما بفرستید. 15. ما فهمیده بودیم. ما نمیفرستیم. ما ماندیم. ما میفرستادیم. ما نفهمیده ایم. 16. آنها فهمیدند. آنها نمیمانند. آنها نماندند. آنها فرستاده بودند. آنها فهمیدند.